خوش اومدید دوباره به برونات. ما برگشتیم. اگه ویدیو قبلی ندیدید ببینید و از مدتاش رو به ضبط کردیم و گفتیم آقا ببینید الان چه چیزی توی مارکت هاته و حالا جدا از اون فقط من به هاتی مارکت از این وقت نمیخوام توجه کنم. من چی خودم خوشم میاد اونا رو ویدیوش رو ریاکشن برم، چون حالا باز بیشتر توضیحات دادیم توی ویدیو قبلی. اگه الان یهو این اولین ویدیویی که میبینید و میگین که اینا چرا یهویی پریدن دوباره شروع کردن بدون اینکه هیچ توضیحی بدن، تو اون ویدیو توضیح رو دادیم. خب بعد خواستم بگم که آره بیشتر دوست دارم که مثلا ببینم چه ویدیو دوست داریم. خب چون با اون صورت دیگه شاید ما وقت نکنیم که مثل همیشه همه ویدیوها رو بگیریم و همه چی رو دنبال بکنیم، ولی چیزای جالب و سلکتیو انجام بدیم، انتخابی باشه. آفرین. حالا بحث شاهین نجفی، من خب از قدیم شاهین نجفی دوست داشتم. بعد این یک دو سال به نظرم واقعا کلا از لحاظ فکری و یه جوری خیلی عجیبی شد و دیگه نمیتونستم اون صورت دنبالش بکنم. من داشتم اون سایت میاد من شخصا بخوام بکنم. حاجی من بعضی همونش دوست داشتم. آره مثلا اون 209 بود 206 بود چی بود؟ تو 209 بود بخشید مثلا. خب و یه آهنگ دیگه از اون آلبوم مثلا خیلی واسم جذاب بود. اون شادومات داره اینجوری باش میرسه، خیلی باحاله، خیلی چیز حالت شمالیه و این حرفا. بعد دیگه و حالا بگذاریم این یه دونه رو بچه‌ها خیلی داشت تعریف کردن. من شنیدم که توش دیس کرده و یک کسی دیس نامجو بوده و نامجو یادمه که حالا یه سری حرفای باز اینا رو من چون طرفم دنبال بکنم. خب میگم خب چند ماهی نبودیم واقعا اونقدر سرم شلوغ بود که به اینا نرسیدم، ولی یادمه که دیدم که یه چیزایی در مورد چند نفری میگفت و به خاطر اینکه مثلا ضد ایرانه و مثلا میگه آقا این حرفی که شما میزنین و در نهایت این سیستمی که شما خودش رو گرفتین در نهایت به ضرر ایران و ایرانی تموم میشه. خب شاید به نظر وین کوتاه مدت بیاد ولی لوز بلند مدته. یکی میگه یا نامجو میگه. خب حالا باز اگه من اشتباه متوجه شدم شما تو کامنت ها بنویسید واسه ما. و این فقط دیس ایشون نیست، کلا حرفا و دیس و این حرفا فکر می‌کنم یه مقداریش هم با اون رپ بخوره. ببین میتونیم متوجه کدوم قسمتش هست یا نه. اسم آهنگ اصلا شقی. خب دو حالت داره، یا که آقا مثلا شقی یعنی آدمی که مثلا خیلی بدذات شقی خب اونجوری، یا دیگه شقی دیگه زیاد مثل جقی. خب ولی که من فکر می‌کنم اولیه است واقعیتش، دومیه رو واسه فانش گفتم. نکته بعدی که قبل از ویدیو شروع بکنیم بگم اینه که بچه‌ها حتما چون ما تازه برگشتیم لایک و سابسکرایب رو اگه ندارین بزنید و کامنت حتما کامنت رو بذارید. خب چون که سیگنال بدیم واسه یوتیوب، بگه آقا یوتیوب میگه که داداش شما نبودیم، ما واسه چی باید ویدیو تو به بقیه نشون بدیم مثلا. خب شما میگین که ما دوست داشتیم نشون بده به بقیه. این طول مدت که مثلا شما اینو واسه شاید چند هفته چند ماه تکرار بکنید باعث میشه دوباره ما برگردیم رو الگوریتم یوتیوب. و آره دیگه ممنون میشم ازتون. بریم که آهنگ در واقع موزیک ویدیو شقی از شاهین نجفی رو با هم بشنویم. حاجی شاهین نجفی موزیک ویدیو این مدلی شقی واو مثلا جقی شلاقه خودت خواستی مفنگی واو حد تو بدون شقی. این مفنگی واقعیت من حالا باز نمیدونم. من احساس کنم تیکه هایی که رپ به مواد و معتادی و مفنگی بودن داره به نامجو میگه. حالا چرا اینا میگه؟ چون که من نمیدونم حالا این از کجا شنیدم والا. باز شاید حرف من خیلی اینجا بد باشه ولی من فکر میکنم گفته بود که یعنی اینجوری در مورد که آقا نامجو مثلا حالا مواد تریاش چیکار میکنه نمیدونم چه موادی هستن ولی شنیدم. خب آره خالی از دور از نیستش. چند بار نامجو گوش کردی که این حرف از اون بیافت قضاوت میکنی. قضاوت خیلی بده خیلی ولی خیلی شاید گیاهخواره. حد تو بدون شقی. لاشی نزا پارو دو خودت خواستی اینا رو شقی ما رو چه به تو خودت خواستی اینا رو لاشی نزا پارو دو خودت خواستی اینا رو شقی ما رو چه به تو قیصر کجایی فرمونو کشتن ریز میزان. اوکی الان فهمیدم کسایی که دارن چی رو الان فهمیدی؟ این که میگن شاید مثلا سبک شبیه قدیمیه. آره حاجی من واقعا الان سختم دوباره این جنبی میشم چون که انقدر که ازش متفاوت شدم میگم که این کیه این چرا اینجوریه. ولی اونو اگه بتونم از ذهنم پاک بکنم او راست این شاهین نجفی دقیقاً اصل خود شاهین نجفیه. خب حالا شقی
ما رو چه به تو قیصر کجایی فرمونو کشتن ریز میزا امروز دونه درشتن گفتن زدن و ما دیدیم خوردن انگشتایی که تو حسرت مشتن. خب داستان قیصر و فرمون که فرمون داداش قیصر رو کشتن. خب بعد دقیقاً قیصر وقتی میفهمی که نه ببخشید فرمون خودش داره میگه قیصر کجایی که داداش تو کشتن. خب فکر کنم تو همون یه جایی میکشن ان شاء الله اگه درست یادم باشه. بعد میگه اینا گفتن زدن و مثلا بردن ما دیدیم که خوردن. خب یعنی باختن ولی ما از نزدیک دیدیم که اینا مثلا مال زدن نبودن. خب حالا واقعا توضیح نیاز داشت. خواهش میگم واسه چی دارم توضیح میدم. امروز دونه درشتن گفتن زدن و ما دیدیم خوردن انگشتایی که تو حسرت مشتن. گرگا اسیر گوشت مافیا مفرا اجیر جور سوژه ها کوچه ها شاش کلان گرفته قصابی افتاده دست جوجه ها. رخت عروسی بیوه ها نو هستا موند از میوه ها چون از وقت رسیدنشون گذشته هر کی بالغش سمش میشه چاقو کاسه با هر کی بالغ از وقت رسیدنشون گذشته هر کی بالغ شه وقتش چاقو. خب سرش گنده میشه نیاز دارن که ارزش بزنه یا حداقل کاتش بکنن. حالا با توجه به فضای رپ الان خب و طرز کلماتی که استفاده میشه توی رپ واقعا این لنگویج رپ الان نیستش. خب بهش دقت بکنی. ولی من میفهمم مثلا چرا کاگان اومد و گفت شاین تو فوش رو خودی تو رپ نکن لطفا. خب بعد این آهنگ گفته بود اوکی این چند روز پیش. بعد ولی مثلا من خودم حال میکنم چون من مثلا دارم شاهین نجفی گوش میدم. نمیدونم شاید اینو گوش بکنم یا آدم رپ گوش میدم. دارم شاهین نجفی گوش میدم. هر چی یعنی یه حالتیه که یه مدل آرتیستیه. خب که تو به خاطر اون آرتیست هر چی هستشو گوش میکنی. خب حالا یا اون آهنگ خوشت میاد نمیاد. این که الان چقدر مثلا با استانداردهای الان چه مدلیه مثلا چقدر توازن داره و چقدر مخالفت داره اون یه بحث دیگه است. من فکر نمی‌کنم زیاد اهمیت داشته باشه واسه کسایی که شما رپ گوش می‌کنن. یکی این که اصلا اگه این کار باحال نبود و مردم این ترک اونجوری نداشتن یهو یه نفر نمیاد مثلا بیاد بهشی که چرا اینجوریه. در حال اسم گنده‌ایه وقتی رپ می‌کنه اون هم که دنبال توجهه. خب درسته اون که اصلا خود مثلا اینجوری نبودی بعد یه سال مثلا شاید آهنگ بده که مثلا او جدید بعد مدت‌ها یه رو آهنگ داد. نه اون طرف رپه داره میگه مثلا بابا تو رپ نخون تو داغونی درسته تخریبش بکنه. میوه ها چون از وقت رسیدنشون گذشته هر کی بالغش سمش میشه چاقو کاسه با بستن با چوپون بره های میدون سردرگم. این رسم فروش آدم فروشاست که پنون شم پشت اسم مردم جشن لاشه های شاد توف. رسم آدم فروشاست که پنهون شن پشت اسم مردم. این خیلی درسته ولی در مورد هر کسی میتونه استفاده بکنه. یعنی این حرف الان ایشون میتونه در مورد نامجوی و حالا کسای دیگه بزنه. خب اون هم میتونه این حرفو در باره شاین نجفی بزنه. خب تو هر وقت میای که من به خاطر مردمم دارم این کارو میکنم داداش تو ممکنه اون کارو واسه خودت داری میکنی. خب ما نمیدونیم کی به کی پول داده واسه چه کاری قراره بکنه. خب موتیویشن چیه متوجهی؟ بعد مثلا اسپانسر هر چیزی کجاست اسپانسر اصلیش. خب بعضی مشخص نیست. بعد هر کسی میتونه حرفو بزنه. ادعای من تا بگم به خاطر مردم هم میگن اوه با دمت گرم به خاطر ما این کار میکنی. یه سری میگن اوه چیو خود این کار نکن. خب حالا کاری نداریم. پشت اسم مردم جشن لاشه‌های شاد توف کن آتیشی زیر خاکستر رو پف کن پای این پادوهایی که وصلن به خط مقدم نظام جفت کن هم دست داره میگه داشت اینایی که مثلا هر جوری رپ دارن به نظام و آتیش میگه آتیش خاکستر رو پف کنه که دوباره این داستان جنبش مردمی رو به پا ببرن. خب بعد از اون طرف آدمایی که تو خط مقدمه مثلا نظاما اونا رو دهنشو سرویس کنه که داره مثلا به افراد مخالف خودش میگه چون خودش رو خب خط مقدم مخالف نظام میدونه. پس هر کی مخالف من باشه با نظامه. خب پس ما باید اونو بزنیم. متوجهی؟ این نگاهه. یه دقت یه لباسشو نوشته روش هولی استار بعضی ستاره انداخته یعنی ستاره مقدس. اوکی که سر پف کن پای این پادوهایی که وصلن اسرائیل. حاجی فکر کنم نامجو همینو بهش گفت بود مثلا تو از اسرائیل پول میگیری یه همچین چیزی. خب حالا نه دلیلش چی بوده بین خودش که مثلا هر چیز لباس چیزی قشنگ مشخصه یه روی لباس سفید اینو چیز که اسپری کرده استورم هستش. حالا یه ستاره که هستش برعکس
آره خط مقدم نظام جفت کن هم دست سپاه هم نفساشه چوبلای چرخ مکانیزم ماشه بگو انو وقت هست تا کمر تاشه باباش که خوب خورد اینم باشه پدر توده یا نونی که خوردین معجون باباش که خوب خورد خودشم باشه. باباش خوب خورد خودتم باشه. من فکر میکنم منظورش پسر شاهو داره میگه یه باباش خوب خورد خودش هم باشه چون ادامه سپاهی اومده شکار میتونه مثلا دوباره مشتبه اینا داداش دیگه خیلی سیاسی با اجازه ده حوصله نداشته بودم به حرف سیاسی بزنم باش که خوب خورد اینم باشه پدر توده یا نونی که خوردین معجون خون و شلاق و شاشه که سر بالا داره میره رو دار و این آقازاده جاکیش باباشه ببین هنوز چیزی مونده لاپاتون یا همه رو میکنیم با کیر باباتون بچه خوشگلای نطفه رانتی کار ما تازه شروع شده باتون لاشی نزا پارو دو خودت خواستی اینا رو شبی ما رو چه به تو خودت خواستی اینا رو لاشی نزا پارو دو خودت خواستی اینا رو شبی ما رو چه به تو خودت خواستی اینا رو لاشی نزا پارو دو خودت خواستی اینا رو شبی ما رو چه به تو خودت خواستی چی میگم حالا جدا از آهنگش و حرفاش که من نمیدونم چون خیلی هم وایبش حال میکنم یاد احساس کنم که چه میدونم دبیرستان شانفی گوش میکردم حس مثلا ربل بودم بهم دست میداد خب اون دوباره حس رو الان گرفتم خب اصلا احساس میکنم که حمله کنم بزنم نمیدونم چه وضعیتیه چیکار میکنی لاشی نزا پارو دو خودت خواستی اینا رو شبی ما رو چه به تو ببین جوجه به سیخ میکشم دوم در بیاری خودت خواستی یا من وحشیانه آزادم میگم از آزاده بپرسی یا نشه رو من وحشیانه آزادم از آزاده بپرسی یا این چشنگ شست گفت آره خب یعنی که مثلا من با عرض نظرت میگه که فلانی رو هم گاییدیم خب به صورت وحشیانه و میتونیم ببینی از اون بپرسی خب اوکی این با هیچ از پریز آهنگ کن رفت ببخشید عکس گرفتم می‌خواستن احساس می‌کردم می‌خوان آهنگ بخونن چی شد آقا ما اگه دارم اشتباه تحلیل میکنم خب و شاید بخاطر اینکه از اخبار خبر ندارم شما تو کامنت بنویسید ببینم که من درست فکر می‌کنم اینجا داره بیان دلیل نداره اینو بگی که خب خواستی یا من وحشیانه آزادم میگم از آزاده بپرسی یا نشه رو دراگ بری بگیری واسه مفاز فیلسوفیا دراز اول دول 3 سانتی دوست داری دوباره ختم سوریا خسرو دیگه به ما سایکوپت من شاه روانیام غربتی من زبونم عرس گروپ زاده میبرم زبونه تو تربتی واو گروپ زاده داداش خب من این قصه‌اش شنیده بودم تو اینستاگرام خب گذاشته بود میگه که تربت دول 3 سانتی داداش کلماتی خیلی وجور بود دراگ بری بگیری واسه مفاز فیلسوفیا دراز اول دول 3 سانتی دوست داری دوباره ختم سوریا خسرو دیگه به ما سایکوپت من شاه روانیام غربتی من زبونم عرس گروپ زاده میبرم زبونه تو تربتی اول و آخر زیر خوایم تو بابا کنات بیا من تک بایم وای چی کار کرد؟ نمی کجا دادی دادش تو اول و آخر زیر خواهیم تو بکنات بیام من چی؟ فاک زبونه تو تربتی اول و آخر زیر خوایم تو بابا کنات بیا من تک بایم لامپ زد سرویس عمومی خاموشت میکنم زیر سایم اصلاح طلب ضد یهود جسد توی شورتت بی وجود اصلاح طلب ضد یهود چیزی شده؟ طلب ضد یهود جسد توی شورتت بی وجود جسد توی شورتته یا ریاست توی شورتته؟ جسد توی شورتته اصلاح طلب ضد یهود اینجا داره میگه انگ انتای سمتیک به اینا داره میداره خب چی بهش میگن جوفوبیک بهش میگن جوفوبیک کلمه نیست داره میگه که خب مثلا ما اگه حرفی میزنیم خب ربطی نداره که شاید مثلا با اسرائیل و جواییم اینکه تو میخوای مثلا اینو به عنوان وسیله استفاده کنی که ما رو بزنی نشونه از ضد یهود بودن توه خب آنتی سمیتیک بودن توه حالا آنتی سمیتیک خیلی تو ایران به اون صورت استفاده نمیشه بیشتر چیزی که تو آمریکا و کشورهای دیگه مثلا خیلی آنتی سمیتیک میگن تو ایران اگر هم حس بر نسبت به یهودا باشه خب بیشتر به خاطر تبلیغات جمهوری اسلامیه متوجه اینا مردم مثلا ما که والا بچگی یادم میاد گفتن دکترای یهودی خیلی خفن نمیدونم یه چیزای خوب مثلا در مورد میگفتن خب من اون از مردم میشیدم خب حالا آخوندا چی میگفتن رو نمیدونم
منظورم مردم عادی رو دارم. موشت میکنم زیر سایم اصلاح طلب ضد یهود جسد توی شورتت بی وجود بادکنک چپا بودی که ترکوندن دوزگوز این روزات از کمبود بود زبون ما مال نسل تو نی مثل تو رو میخوابونی ما زبونی تنگ بازی در نیار انگشتی تو که مثل تو رو میخوابونی ما زبونی. منظور اینام در اون چیز سکشوال صحبت میکنه بازم. خب یکی که یاد داره میگه آقا با رپ با حرفایی که میزنی تو رو میخوابونیم خرابت میکنیم. خب شورتت بی وجود بادکنک چپا بودی که ترکوندن دوزگوز این روزات از کمبود بود زبون ما مال نسل تو نی مثل تو رو میخوابونی ما زبونی تنگ بازی در نیار انگشتی تو که درگیری با ما رو دوست داشتی کلم جمشین خای مالا تش مزرق مایید به مولا. اینجا نکن حاجی من اینجا داره هیچکس رو میگه وسط آهنگ میگه هیچکس شد. خب آره یکی این که بادکنک چپا بودی خب هیچکس دیگه اند چپگراها بود دیگه مثلا دیگه اکستریمیست مثلا لفتیست مثلا اکستریم بود. خب بعد داره میگه بادکنک ترکی. بعد تو هم بعد میدونی چرا باز اینو میگم چون میگه تو درگیری با ما رو دوست داشتی. خب مثلا قدیما اینو با هم دیگه یکی دو تا دیس مثلا رد و بدل کرده بودن حالا دیس فول نه ولی مثلا تیکه. خب به اضافه اینکه تو فیسبوک هم این خیلی زمان قدیمی من یادم اون موقع مثلا شاید بگیم 12 الی 15 سال پیش بیشتر نزدیک 12 13 سال پیش اگه درست یادم باشه اینا تو فیسبوک درگیریه مثلا این یه چیز مینوشت یه تومار مینوشت اون یکی تومار مینوشت تو پیجاشون کلم جمشین خای مالا تش مزرق مایید به مولا هنو پروندت باز دکوری اسمت رفت توی صف لیست وصلا اینا نوشت شاید همونو بلند لاشی نزا پارو دو خودت خواستی اینا رو شبی ما رو چه به تو خودت خواستی اینا رو لاشی نزا پارو دو خودت خواستی اینا رو شبی ما رو چه به تو خودت خواستی اینا رو لاشی نزا پارو دو خودت خواستی اینا رو شبی ما رو چه به تو خودت خواستی اینا رو لاشی نزا پارو دو خودت خواستی اینا رو شبی ما رو چه به تو. چیه چی میگی بیت آشنا نمی بیتش شبیه یکی از همه چی میگه آشناست که آره خود نه آره بعد چیه پیتی اساس داره حاجی نمیدونم چه حرفی ندارم در بجز اینکه مثلا از اصلا آهنگی جالبه دیساش هم ببینم که داره دنبال کنم ببینم که چرا این اصلا این داستان پیش اومد متوجهی. یه نفر رو داشتش اینجا که لختش کرده بود و شلاق زده من داشتی مثلا ناکودش خوابونده بود. یه نفرم که توی پارکینگ با ببین به نظر من آهنگ موزیکیو جاز مثلا باحال بود و تیکه‌های جالبی داشتش موزیکش هم خوب بود همش بود. من فقط بیشتر داستانی بودم که خب موضع نفهم که حالا مشخص از سیاسی و این حرفا بیشتر مالم که چرا مثلا دعواشون شد اگه با هیچ اصلا دعواشون که شد یعنی الکی نگفت آزاده رو خب زن این نفر دیگه نمیره به یه نفر دیگه یه چیزی بگه الان جدا شدن نه؟ جدا شدن دیگه آره خودش هم جدا شده از زنش دیگه کی جدا شد الان فقط مونده فکر کنم حالا اسمش نریم به هر حال زندگی کسی خراب نشه. مرسی که تا اینجا نگاه کردین. باز بچه‌ها تو کامنت میگم زیاد بذارید که اون داستان الگوریتم اوکی بشه. دمتون گرم. ویدیوهای بیشتر هم خواهد بود. باز اگه توضیحات بیشتر خواهید تو اون ویدیو حتما چک بکنید دیگه. من باز شاید ویدیو متفاوت‌ترم بذارم با توجه به اینکه حالا وقت چجوری اجازه میده و اینکه چه آهنگایی میاد بیرون. شاید برگردیم سراغ پادکست و اینترویو با رپرها هم همین. مرسی تا اینجا نگاه کردین. واسهتون شیر بکنید تا ویدیو بعدی. فعلا